دهان دشمنان میزنیم، ما بر دهان دشمن میکوبیم. ما مقاومت میکنیم، مقاومت سخت. بیایید دشمنان، بیایید که با سرپایی بر دهانتان میکوبیم. ما بر دهان دشمن میکوبیم. دشمن میکوبیم. دشمن میکوبیم. چطوره مامودا 3 ساعت طول کشید ساختم که به دشمن نشون بدم با کی طرفه. دشمن میکوبیم. دشمن آمدیم. دشمن هوایی، دشمن زمینی. ما دشمن را از قرارگاهش بیرون میکشیم. دشمن را نابود میکنیم. با دشمن بجنگیم و طرح‌های مختلفی برای جنگیدن با دشمن داریم. البته در این هیئت مبارزه و استقامت و مقاومتی که ما در هیئت خودمون داریم، روش‌های مختلفی داریم با دشمن جنگیدن. یک جنگیش جنگ پیازچه است که ما پیازچه ها رو محکم میکوبیم به زمین و اینجوری خودمون رو به دشمن نشون میدیم که با کی طرف هست و این دشمن رو ما تلفظ که به دشمن رو از محور مقاومت از بین میبریم. جور دیگه ایست که هست که همچون که در حال جعفری پاک کردن هستیم با دشمن می جنگیم. روش دیگری که ما داریم خواهران عزیز، برادر جعفری ها رو به هم میکوبیم و نشون میدیم به دشمن که ما در حال مقاومت هستیم و شما را از راه به در میکنیم و ما در حال جنگ با دشمن هستیم و دشمن همیشه میدونه که ما در محور مقاومت هستیم و ما میدونیم که با این دشمن چه کنیم در محور مقاومت. چطوره مامده ها سبزی ها هم بهرم. روش دیگری که ما خواهران عزیز و برادران عزیز داریم روش قابلمه هستش که خودتون مطلع هستید و قابلمه هست. البته چون مقاومت ما مقاومت کوچک هست، چطور با مونده ها پس چی میخواستی؟ رب انار میخواستی؟ قابلمه های رب انار؟ نه دیگه، مقاومت کوچکه. بنابراین یکی از چیزهایی که هستش که ما با دشمن با قابلمه و غذا پختن می جنگیم. به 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 به، ببینید چه از آب در آمد. ما این رو می کوبیم در دهانمان. خب اینم یه جور مقاومته با مونده هاد که چطوری چی فکر کردین؟ این خودش مقاومته. من الان به دشمن نشان دادم که من اینجوری میتونم مقاومت کنم. از این اصلا شما دشمن اینو ببینه اصلا همونجا تفنگش رو میذاره پایین، توپ و تانکشونا رو همه رو ول میکنه و ما موفق میشیم و پیروز میشیم. یادتون نره. پس جنگ چی؟ مدل های مختلف داریم. مدل پیازچه‌ای داریم که با پیازچه میکوبیم تو سر همدیگه و مقاومت نشون میدیم. جعفری داریم که با جعفری میتونیم به دشمن نشون بدیم که ما چگونه در حال جنگ هستیم و مقاومت نشون میدیم به دشمن. و این هم مدل دیگر هست که به دشمن نشون میدیم که ما اینجوری مقاومت میکنیم. یاد گرفتید؟ فهمیدید؟ حالا روش اولم که بهتون نشون دادم دیگه حرف دیگه ندارم. برید که ما در حال مقاومت هستیم و این راه رو ادامه میدیم.